سرخط خبرها. افزایش خطر جنگ دیگر میان دو قدرت هسته‌ای منطقه. فرمانده برجسته ارتش هند در واکنش با اظهارات وزیر دفاع پاکستان گفته هر گونه ماجراجویی یا تحریکات دشمن با پاسخ خیلی قوی‌تر از قبل روبرو خواهد شد. آغاز کار پروژه ترمیم شاهراه تخار و بدخشان. مسئولان در بدخشان گفتند که این پروژه 79 میلیون افغانی هزینه برمی‌دارد. بازداشت 7 جادوگر در ولایت‌های بلخ، سمنگان، کاپیسا و فرا. مسئولان وزارت امر بالمعروف میگویند این افراد عین انجام اعمال جادویی با وسایل دست داشته‌شان بازداشت شدند. سلام، به این ساعت خبر از یک با من ارزلا درانی خوش آمدید. هند به گفته‌های اخیر وزیر دفاع پاکستان واکنش نشان داد. یکی از فرماندهان ارتش هند ادعای خواجه آصف وزیر دفاع پاکستان مبنی بر تلاش هند برای بی‌ثبات کردن پاکستان از مسیر افغانستان را به شدت رد کرده و گفته که دهلی نو آماده پاسخ قوی به هر گونه تحریکات دشمن است. شرح بیشتر از اسماعیل سادات. به دنبال تیرگی روابط میان افغانستان و پاکستان، خواجه محمد آصف وزیر دفاع پاکستان روز گذشته مدعی شده که هند تلاش دارد تا از مسیر افغانستان پاکستان را بی‌ثبات بسازد. افغانستان بارها چنین ادعاهای مقام‌های پاکستانی را به شدت رد کرده و اکنون یک مقام بلندپایه نظامی هند به سخنان اخیر وزیر دفاع پاکستان واکنش نشان داده است. منوچ کاتیار از فرماندهان برجسته ارتش هند در گفتگو با رسانه‌ها با رد ادعای وزیر دفاع پاکستان گفته که دهلی نو آماده پاسخ قوی به هر گونه تحرکات دشمن است. وی همچنان از آمادگی ارتش این کشور برای رویارویی با اقدام نظامی پاکستان خبر داده است. जो है वो जमीन पर ही हासिल होगी। तो ये सारे डोमेन में जो भी हम काम कर रहे हैं वो किसी तरीके से जो हमारी अल्टीमेट जीत है। رهبری ما پیش از این گفته و من تکرار می کنم که هر گونه ماجراجویی یا تحرکات دشمن با یک پاسخ خیلی قوی تر از قبل روبرو خواهد شد. این آمادگی ها برای همین هدف است. पर जो आप ग्राउंड पर देख रहे हैं ये फिर लास्ट मान के चलिए कि सारी डोमेन को मिला करके واکنش این مقام بلندپایه ارتش هند در حال مطرح می شود که پاکستان پس از تشدید ناامنی ها در آن کشور همواره بار ملامتی رویدادهای ضد امنیتی در پاکستان را بر دوش افغانستان و هند انداخته است. وزیر دفاع پاکستان مشکل های کنونی آن کشور را نتیجه سیاست های اشتباهی مقام های پیشین پاکستانی دانسته و از تهدید و درگیری احتمالی با هند نیز هشدار داده بود. در این میان برخی از آگاهان سیاسی اظهارات مقام های پاکستانی را سیاست مغرضانه آن کشور دانسته و میگویند که اسلام آباد با گرفتن پروژه از برخی کشورهای جهان به دنبال تحقق هدفهای خود در منطقه است. هویت پاکستان کاملا محرز است که پاکستان یک کشور پروژه‌ای است که بر مبنای منافع ملی مردم پاکستان نه بلکه بر مبنای منافع ملی سری از کشورهای غربی تأسیس شده است. بنابراین پاکستان سعی می‌کند که در خصوص تحقق منافع استراتژی کشورهای غربی و بالاخص ایالات متحده آمریکا در منطقه گزینه‌های متعدد رو امتحان بکند. تنش‌های پسین میان افغانستان و پاکستان پس از شکست 3 دور مذاکرات صلح میان دو کشور و ترک میز این مذاکرات از سوی پاکستان شدت گرفته است که سبب تیرگی در روابط سیاسی و بازرگانی میان کابل و اسلام آباد شده است. با این همه اما قرار است هیئت بلندپایه ترکیه شامل رئیس استخبارات و برخی وزیران کابینه آن کشور هفته پیش رو به اسلام آباد سفر و درباره کاهش تنش‌ها میان کابل و اسلام آباد با طرف پاکستانی گفتگو کند. سرپرست سفارت امارت اسلامی افغانستان در قطر میگوید که کابل به حل تنش‌ها از راه گفتگو باور دارد و تلاش‌های منطقه‌ای در این زمینه را نیز می‌ستاید. آقای شاهین افزود راه حل‌های پیشنهادی برای کاهش تنش میان کابل و اسلام آباد باید معقول و مبتنی بر خواست‌های هر دو طرف باشد. وزارت امر بالمعروف و سمع شکایات میگوید محتسبین در ولایت‌های بلخ، سمنگان، کاپیسا و فرا 7 جادوگر حرفه‌ای را عین انجام اعمال جادویی با مقدار پول نقد، زیورات، چندین جلد تذکره، کتاب و اسناد مرتبط با اعمال جادویی بازداشت کردند. به گفته وزارت امر بالمعروف و سمع شکایات، این جادوگران پس از بازداشت به نهادهای عدلی و قضایی سپرده شدند.
دفتر مطبوعاتی مقام ولایت بدخشان میگوید کار پروژه ترمیم شاهراه تخار بدخشان به ارزش بیش از 79 میلیون افغانی آغاز شد و گفته این دفتر پروژه مذکور شامل ترمیم فرش سرک، ساخت دیوارهای استنادی، پلچک‌ها و یک پل در مسیر این شاهراه می باشد. کتابخانه‌های افغانستان عضویت کمیته‌های دیجیتالی سازی، آموزش و تحقیق را به دست آورد. دکتر رفیع الله صمیم رئیس کتابخانه‌های عامه وزارت اطلاعات و فرهنگ در 7مین نشست رؤسای کتابخانه‌های کشورهای عضو سازمان همکاری‌های اقتصادی ایکو در ترکیه اشتراک کرد. این وزارت افزود که در حاشیه نشست مذکور رئیس کتابخانه‌های عامه افغانستان با رؤسای کتابخانه‌های ازبکستان، ترکیه، ایران و قزاقستان در مورد گسترش همکاری‌های مشترک گفتگو کرده است. امین الله عبید ولی کابل امروز دوشنبه در رأس هیئتی از روندکار بخش دوم سرک کابل جلال آباد بازدید کرد. آقای عبید در دیدار با مسئولان و انجینیران پروژه بر تسریع روندکار تاکید کرده است. طول این سرک 16 کیلومتر است و با هزینه نزدیک به 2.3 میلیارد افغانی تطبیق می گردد. این بود خبرهای این ساعت که تقدیم شما گردید. تشکر از توجهتان. شب بر شما خوش.